مینو مهرز متخصص بیماری‌های عفونی میگوید چون پشه همه جا و در همه شهرهای ایران هست، بعید نیست تب دنگی در کشور همه گیر شود و آمار ابتلا نیز مشخص نیست. همکارم در این زمینه گزارشی تعیین نموده که توجه شما را به دیدن آن جلب می‌کند. مینو مهرز متخصص بیماری‌های عفونی تأکید کرد که بیماری تب دنگی تازه شروع شده و میزان گستردگی آن در ایران دقیقاً مشخص نیست. این بیماری از نوعی پشه به نام آیدز منتقل می‌شود و به گفته دکتر مینو مهرز با وجود پشه فرد ناقل در هر شهری می‌تواند بین 6 تا 10 نفر را مبتلا کند. پیشتر عبدالرضا میرولیایی مدیر برنامه مدیریت بیماری‌های منتقل شده از آیدز مهاجم در وزارت بهداشت ایران اعلام کرده بود که 2 نوع از پشه آیدز در استان‌های شمالی، گیلان و جنوبی، هرمزگان، بوشهر، سیستان و بلوچستان وجود دارند که موجب بیماری تب دنگی می‌شوند. تب دنگی که به تب استخوان شکن نیز معروف است، دارای علائمی چون تب بالا، سردرد، درد بدن، درد پشت چشم، تهوع، استفراغ، دل درد و به صورت پوستی می شود. به گفته عبدالرضا میرولیایی در مواردی نیز شخص مبتلا دچار خونریزی های مخاطی می شود که در این صورت نیاز به مراقبت های ویژه و بستری شدن دارد. آنطور که دکتر مینو مهرز گفته، یک بار ابتلا به بیماری تب دنگی مسئولیت نمی آورد و هر فرد ممکن است بیش از 3 بار به این بیماری مبتلا شود. از سوی دیگر به گفته دکتر مینو مهرز، در حالی که واکسن برای این بیماری وجود دارد، اما متخصصان گفتند که واکسن تنها برای افرادی تجویز می شود که قبلا به این بیماری مبتلا شدند، چون تزریق واکسن برای آنهایی که تا به حال مبتلا نشدند خطرناک است. او همچنین گفته که هنوز آمار دقیقی از موارد ابتلا به تب دنگی در کشور وجود ندارد. با این وجود روز سه‌شنبه 12 تیر ماه حسین فرشیدی معاون بهداشت وزارت بهداشت، درمان و آموزش پزشکی ایران اعلام کرد که از اردیبهشت تا کنون 138 مورد ابتلا به تب دنگی در کشور شناسایی شده که 131 مورد به کشورهای امارات، پاکستان، عراق و غیره سفر کرده بودند و تنها 7 مورد ابتلا از داخل کشور بوده است. استفاده از اسپری یا قلم ضد حشرات، سکونت در مکانهای مسقف با تور، استفاده از لباسهای روشن، بلند و گشاد، پوشاندن پاها و مراجعه به پزشک در صورت بروز علائم شدید بیماری از جمله مواردی است که این مقام وزارت بهداشت برای پیشگیری و درمان توصیه کرده است. در ایران مقامات تاکنون مرگ 1 نفر را بر اثر ابتلا به تب دنگی تایید کردند. از دکتر عباس علی غلامی، پزشک و کارشناس دارو و درمان از شهرستان نکای مازندران، پیرامون این گزارش دعوت به عمل آوردیم. آقای دکتر سلام و عرض ادب. آقای دکتر لطفاً در رابطه با این بیماری و علائم آن و نحوه ابتلا به آن و راه‌های پیشگیری، اگر نکاتی برای بینندگان عزیز لازم می‌دونید بیان بفرمایید. سلام و ارادت خدمت شما و بینندگان عزیز. حسیت میگم ایام محرم خدمت محبان اهل البیت. در خدمتتون عرض کنم تب دنگی یا تب استخوان شکن یه بیماری عفونی ویروسیه که همینجا بگم آنتی بیوتیک یا به اصطلاح میانه که خوشکنی اثری نداره. نوعی پشه بینم آیدز اینو منتقل میکنه در مناطق استوایی، شایع هستش خصوصا در آسیای جنوب شرقی. علائمی رو هم که عمدتاً دیده میشه سردرد، کمردرد، پشت‌درد، استخوان‌درد در تمام جا، تب شدید، گاهی هم تب استفراغ میده، گاهی به همراه اون تب هموراژیک، یعنی در نواحی از بدن عروق خونریزی میده، خطرناک باشه.
سندروم دنگی هم داریم که افت شدید فشار خون رو برقرار داریم. در ضمن در جاهایی که آب راکده، جایی که مسافرت برای سوایی کنن، بایستی دقت کنن که احتمالاً ممکن در معرض اون باشن. چون که در گزارش اومد واکسن داریم برای این بیماری ویروسی و اونایی که مبتلا شدن استفاده کنن مجددن باش درگیر نشن. 80% موارد مثلا به علائم اون 10% 10%ش علائمی نزدیک به سر خوردی چیزی شبیه به گاستانسید که سال سفراخ باشه رو معمولا شاهد هستیم. 10% اون علائم جدی میدن که همینطور که عرض کردم سردرد، کمردرد، پشتر تب شدید رو به همراه اون هست. برایش درمان اختصاصی و خاصی پیشبینی نشده، یعنی نیاز نداره و وجود نداره. بایستی از علامت درمانی بشه، یعنی اگر دیدره شده بیمار آبی بدنش کمه بایستی آب بشه رسونده بشه. اگر احیانا درد داره باید از مشخصا دستامینوفن استفاده شه و توصیه شده که از ضد دردهای ضد التهابی مثل جلوفن پروفن استفاده نشه که اینا خونریزی رو تشدید میکنن، 2 تا 7 روز هم طول میکشه. از طرفی هم باز توصیه شده که چای، قند، الکل، نوشابه‌های قندی که باعث دیدره یعنی کم آب شدن بدن میشه باعث اجتناب بشه، گرده کمتر خورده شه، غذای خام چرب و تون همچنین کمتر، خلاصه باعث آب فراوان، آب میوه و غذایی که سهل هضم هستن مصرف شه، استراحت در منزل کفایت میکنه و بستری لازم نداره در خدمت. بله، با تشکر از دکتر عباس علی غلامی، پزشک و کارشناس دارو و درمان از شهرستان نکای مازندران که پیرامون این گزارش دعوت ما را پذیرفتند.